تو این قسمت ما رفتیم سراغ 1000 سال پادشاهی تاریک و سیاه ضحاک و امیدواریم که ببینید و لذت ببرید. در شاهنامه ضحاک یا اژیدهاک غیر ایرانی بودش که از تازیان بود، فرزند امیر و پادشاهی نیکسرشت و دادگر به نام مرداس. اژیدهاک توی اوستا به صورت ازیدهاک خونده میشه. توی زبان اوستایی به معنی مار و اژدها و وداها که کهن‌ترین نامه‌های اندیشه و اسطوره هند مقدس هم شناخته میشن ازش صحبت میکنن. توی اوستا و ریگودا اژیدهاک موجودی غیر انسانیه، اهریمنی و رباینده گاوها و ابرهای بارانزا که 3 تا کله داره، 3 تا پوزه داره، 6 تا چشم داره و این پیوستگی که بین اسطوره‌های هندی و ایرانیه بنیاد کهن و مشترک این دوتا فرهنگ رو با همدیگه نشون میده. خلاصه اضافه گویی نکنیم و بریم سراغ داستان. قبل از همه باید بهتون بگم که اگر از این ویدیو خوشتون اومد در ادامه حتما لایک کنید و چنل رو سابسکرایب کنید و به دوستاتونم معرفی کنید. همونطوری که براتون داشتم توضیح میدادم، ضحاک فرزند امیر پادشاه نیکسرشت و عادلی بود به نام مرداس. اهریمن توی جهان به جز فتنه و آشوبکاری کار دیگه ای نمی کرد. اون موقع بود که تصمیم گرفت برای گمراه کردن ضحاک جوان به خواسته شوم خودش برسه و دست به کار شدش که خودشو به صورتی مردی خیرخواه و آراسته در بیاره. این کار رو انجام داد و بلند شد رفت پیش ضحاک. آروم آروم بهش نزدیک شد و حرفای فریبنده شروع کرد بهش زدن. اهریمن بهش گفتش چرا باید تا وقتی فرد جوانی مثل تو هست پدر پیرت پادشاهی کنه؟ چرا دست رو دست گذاشته هیچ کاری نمی‌کنی؟ پدر تو از میان بردار و خودت پادشاه شو. باید همه کاخ و گنج و سپاه برای تو باشه. تو اینجا چی کار می‌کنی؟ ضحاک که به گفته فردوسی جوانی احمق و ساده لوح بود، از را به در شد. به فکر کشتن پدرش افتاد، اما نمیدونست چجوری باید این کارو بکنه. اهریمن بهش گفتش که قصه این جریاناتو نخور، من همه کاراشو انجام میدم. مرداس باغ بزرگ و دلنوازی داشت و هر روز صبح میرفت اونجا و شروع میکرد به عبادت کردن. اهریمن برای اینکه اونو زمین گیر کنه اومد یه چاهی رو کند و براش تله گذاشت. اومد با شاخ و برگ روشو پوشوند. فردای همون روز مرداس وقتی که طبق معمول بلند شد و برای عبادت میرفت سمت باغ، تو چاه افتاد و از دنیا رفت. بعد از این جریانات هم ضحاک به عنوان وارث پدرش به تخت پادشاهی نشست و این موضوع بدبختی 1000 ساله ایران رو آغاز کرد. بعد از مرگ مرداس ضحاک پادشاه شد و اهریمن این دفعه خودش رو به صورت یه جوون خردمند در آورد و دوباره رفت پیش ضحاک و گفتش که من هنرمندم و هنرم درست کردن خورشت و غذاهای خفن شاهانه است. ضحاک درست کردن غذا و آشپزخونه کاخش رو به دست این جوون گذاشت و اهریمن هم سفره‌های رنگی و با خورشتا و غذاهای گوناگونی براش درست کرد که از چارپایان و پرندگان و گوشت‌های دیگه ای بود. ضحاک وقتی این سفره رو دید خیلی خوشحال شد. روز بعدش سفره رنگین‌تری رو براش درست کرد و هر روز غذاهای بهتری رو داشت براش درست می‌کرد. روز 4م ضحاک بابت خوشخدمتی این جوون بهش گفتش که هر آرزویی که تو داری بگو، هر آرزویی که باشه برات برآورده میکنم. اهریمن که اصلا همون اولم دنبال همچین فرصتی بود برایش گفتش که دل من از مهر تو لبریزه و جز شادی شما و خدمت کردن چیزی نمیخوام. تنها یه آرزو دارم که اونم اینه که اجازه بدی من شونه چپ و راست تو ببوسم. ضحاک هم گفتش که مشکلی نداره حتما. وقتی که اهریمن به شونه‌های ضحاک نزدیک شد و اون رو بوسید، یهو از روی زمین غیب شد و رفت. روی جای لبای اهریمن که روی شونه ضحاک بود 2 تا مار سیاه سر برآوردن. اولین کاری که انجام دادن این بود که مارا رو از ریشه بریدن، اما توفیری نداشت و دوباره این مارا رشد کردن. ضحاک پریشون شد و پزشکا هرچی تلاش کردن سودی براشون نداشت. وقتی که هیچ پزشک دیگه ای راهکاری نداشت، اهریمن خودش رو به صورت پزشکی ماهر در آورد و پیش ضحاک رفت و گفت بریدن این مارا بیفایده است. داروی این درد مغز انسانه. برای اینکه این مارا آروم بخوام بشن و آسیب بهت نرسونن، راهکاری به جز این که هر روز 2 نفر رو بکشی و مغزشون رو بدی مارا بخورن نداری و شاید در نهایت هم مارا به این صورت بمیرن. شیطان یا اهریمن که با آدم‌ها زیاد رابطه خیلی خوبی هم نداشت و همیشه باشون دشمن بود، میخواست با این راه همه مردم رو به کشتن بده. تو همین برهه بود
که جمشید پادشاه ایران پسر طهمورث دیوبند مغرور شد و از فر ایزدی خودش دور شد. زاهاک این فرصتی که براش پیش اومده بود و غنیمت دونست و به ایران حمله کرد. خیلی از ایرانی‌ها توی جستجوی پادشاهی جدید بودن که به زاهاک رو آوردن و بیخبر از چهره واقعی و ستمگر زاهاک اونو به عنوان پادشاه انتخاب کردن. زاهاک سپاه بزرگی رو آماده کرد و مأمورشون کرد که جمشید رو پیدا کنن. جمشید تا 100 سال خودشو از چشم بقیه پنهان کرد، ولی خب در نهایت توی دریای چین به دام لشکریان زاهاک افتاد. زاهاک فرمان دادش که جمشید رو به 2 نیم کنن و به این ترتیب بودش که صاحب تاج و تخت شد. جمشید 700 سال زندگی کرد و به گفته فردوسی به شکوه جمشید پادشاهی وجود نداشته، اما در نهایت با تیربختی از دنیا رفت. جمشید از قضا 2 تا دختر زیبا هم داشت که یکیشون شهرنواز بود و یکی دیگه‌شون هم ارنواز. این 2 نفر به دست زاهاک اسیر شدن و از ترس کشته شدنشون مطیع زاهاک شدن. زاهاک هر دوشون رو برداشت برد کاخ و این 2 نفر پرستاری و مراقبت از این مارها انتخاب شدن. برای زاهاک هر روز 2 نفر رو با بیرحمی میگرفتن و با آشپزخونه میآوردن تا مغزشون رو به عنوان طعمه به مارها بدن تا اونا هم بخورن. اما خب شهرنواز و ارنواز که به گفته شاهنامه به شدت خردمند و باهوش هم بودن، با فهم بودن و طاقت این ستمگریه رو نداشتن. هر روز که از کسایی که طعمه جدید زاهاک بود آزاد میکردن و روانه کودش میکردن و به جای مغز اونا مغز گوسفند رو میدادن به خورد زاهاک. میونه کلمات بهتون بگم که اگر تا اینجا از ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید، سابسکرایب کنید و برامون کامنت بذارید و نظرتون رو راجع به این داستان بگید. زاهاک سالیان دراز با ظلم و بی‌عدالتی پادشاهی کرد و خیلی از مردم بیگناه رو برای خوراک مارهای خودش به کشتن داد. مردم از زاهاک کینه به دل گرفتن و خشم مردم روز به روز داشت بیشتر میشد. یه شب که زاهاک خوابیده بود، تو خواب دیدش که 3 تا مرد جنگی پیدا شدن که دوان دوان به سمتش در حال حرکتن و این 3 نفر یکیشون کوچیک‌تره و یک پهلوانی دلاوری که با گرز گران قیمت خودش به سر زاهاک میکوبه و تو ادامه هم دست و پاشو میبنده با چرمی و کشان کشان به سمت کوه دماوند میبره. زاهاک از ترس توی خواب به خودش پیچید و در نهایت با فریاد از خواب بیدار شد. ارنواز دختر جمشید که کنار اون وایساده بود حیرت زده شد و علت این آشفتگیشو ازش پرسید. چون متوجه شدش که زاهاک همچین خوابی دیده، گفتش که باید خردمندان و دانشوران رو از هر گوشه‌ای که هستن دعوت کنی و ازشون بخوای که خوابتو تعبیر کنن. زاهاک همین کارو کرد و خردمندان و کسایی که تعبیر کردن خواب کارشون بود و احضار کرد. خواب خودشو با جزئیات براشون گفت و همه ساکت موندن و یه نفر از اونها که نسبت به بقیه شجاع‌تر بود شروع کرد به صحبت کردن. بهش گفتش که تعبیر خواب تو از این قراره که حکومتت داره به پایان خودش نزدیک میشه. به جای تو یه نفر دیگه به تخت پادشاهی میشینه و کسی که دنبال تاج تخت پادشاهی توه فردی به اسم فریدون و اون تو رو با گرزش از پا در میاره و زندانیت میکنه. از شنیدن این صحبت‌ها زاهاک بیهوش شد و وقتی که به هوش اومد دنبال فکر چاره‌ای افتاد. زاهاک دستور داد تا سر کشور رو بگردن و فریدون رو پیدا کنن و بعد از این تعبیرم زاهاک دیگه خواب و خوراک نداشت. بین ایرانی‌ها مردی آزاد و دلیر بودش به اسم آبتین که نژادش به شاهان قدیم ایران و طهمورث دیوبند میرسید. آبتین همسری داشت به اسم فرانک. از این 2 نفرم یه بچه‌ای به دنیا اومد که خیلی خوش برارو بود که اسمشو گذاشتن فریدون. فریدون به گفته فردوسی مثل خورشید تابنده و فر و شکوه جمشیدی داشت. آبتین از زاهاک میترسید و به خاطر همینم بودش که توی فرار و دوری کردن از قلمرو پادشاهی زاهاک بود. ولی خب در نهایت از چیزی که میترسید سرش اومد و یه روزی هم مامورای زاهاک اومدن اونو بردن و طعمه مارهای زاهاک شد. فرانک مادر فریدون همسر خودشو که از دست داده بود، ولی وقتی که فهمید زاهاک تو خوابش دیده که نابودی حکومتش به دست فرزندش ترسید. فریدون که اون موقع سن و سالی هم نداشت و خردسال بود، فرانک اونو برداشت و با هم دیگه رفتن به سمت یه چراگاه. از نگهبان این چراگاه درخواست کرد که فریدون رو به فرزندی خودش قبول کنه تا از دست زاهاک در امان باشه. نگهبان چراگاه هم درخواست فرانک رو قبول کرد و 3 سال فریدون رو نگه داشت و اونو مثل بچه خودش تربیتش کرد. اما خب زاهاک از جستجو کردن دست بر نداشت و در نهایت بودش که متوجه شد که فریدون توی همین جریانات متوجه شده که داستان چیه و بیخیال نشده. زاهاک مامورای خودش رو برای دستگیری فریدون فرستاد و فرانک تا این خبر رو شنید با عجله به برمایه اومد و فریدون رو برداشت و از ترس زاهاک به صحرا فرار کرد. اون موقع بودش که به سمت کوه البرز
روانه شد. توی کوه البرز فرانک فریدون رو با یه مرد ریش سفید و پارسایی که اونجا خونه داشت و از کار دنیا دست کشیده بود و به عبادت پرداخته بود رسید. بهش گفتش که پدر این کودک قربانی مارهای ضحاک شده، اما فریدون روزی سرور و پیشوای مردم میشه و به خونخواهی کشته شده ها بلند میشه و این انتقام رو از همه ظلم‌های ضحاک میگیره. تو باید برای فریدون مثل پدر باشی و اونو مثل فرزند خودت پرورش بدی. مرد پارسا پذیرفت و به پرورش فریدون پرداخت. سالیان سال گذشت و فریدون بزرگ شد، جوونی رشید و قوی، اما نمیدونست نژادش به کی برمیگرده. وقتی که 16 سالش شد از کوه به دشت اومد و سمت مادرش رفت و ازش خواست تا بهش بگه که پدرش کیه و از کدوم نژاده. فرانک به فریدون گفتش که پدر تو آزادمردی از ایرانیان بود، نژاد کیانی داشت و نسبتش به پادشاه طهمورث دیوبند میرسید. مردی خردمند و عادل و بیازار بود. ضحاک ستمگر اونو به دست جلادان سپرد تا مغزش رو خوراک مارها کنن و منم بی شوهر شدم و تو بی پدر موندی. وقتی که ضحاک همچین خوابی رو دید و فهمید که فریدون نامی از ایرانیا به خونخواهیش بلند میشه و اونو با گرزش از پا در میاره، ضحاک به دنبال تو افتاد و منم از تو رو به فردی سپردم تا تو رو پیش گاو گرانمایه‌ای که داشت پرورش میداد به ضحاک تو رو لو دادن. ضحاک گاو زبون بسته رو کشت و هرچی تو خونه بود و ویرون کرد و ناچار از اون خونه فرار کرد و از ترس ماردوش ستمگر به کوه البرز پناه بردن. فریدون وقتی که فهمید داستان اینجوریه خونش به جوش اومد و دلش پر از کینه شد و رو به مادرش برگشت گفتش که حالا که ضحاک زندگی ما رو تباه کرده و همه ایرانی‌ها رو به خون کشیده، منم روزگارش رو سیاه و تاریک میکنم. دست به شمشیر میبرم و کاخش رو با خاک یکسان میکنم. فرانک بهش گفتش که این کار شرط دانایی نیست، تو نمیتونی با تمام مردای جهان در بیفتی. ضحاک به شدت قدرتمند و همه جا مأمور داره و هر زمانی که بخواد از هر کشوری 100,000 مرد جنگ آماده جنگ با تو میشن. جوونی نکن، به حرف مادرت گوش بده و تا راه و چاره انتقام پیدا نکردی دست به شمشیر نبند. ضحاک میدونست که فریدون زنده است. یه روزی ضحاک دستور داد تا موبدان شهر احضار بشن و شما میدونید که من دشمن بزرگی دارم که درست جوونه اما دلیر و نامجو و به دنبال انتقام گرفتن از منه و این تاج و تخت رو میخواد. من از این فرد میترسم و نمیتونم دست رو دست بذارم. باید یه کاری بکنم. باید گواهی برام بنویسید که منو پادشاه عادل و بخشنده‌ای بنویسید و بجز راستی و نیکی کردن بگید که کاری نکردم تا دشمنان بهانه کینه ورزی نداشته باشن. باید همه بزرگان و کسانی که اسم و رسم دارن این نامه رو امضا کنن و همه از ترس خشم ضحاک اون گواهی رو امضا کنن و همین باعث شدش که از ترس خشم ضحاک همه اون گواهی رو بیان امضا کنن. تو همین زمان صدای فریاد از کاخ بلند شد و مردی پریشون و دادخواه در صورتی که به شدت خشمگین و بی‌پروا بود فریاد زد که ای شاه ستمگر، من کاوه آهنگرم، از کدوم عدالت حرف میزنی؟ بخشندگیت کجاست؟ اگر تو ستمگر نیستی چرا بچه ما رو به خاک و خون میکشی؟ من 18 فرزند داشتم، همه رو به جز یکیشون مأمور تو زندانی کردن و کشتن. ظلم و ستم هم اندازه‌ای دارد. من به تو چه بدی کردم که جون بچه های بیگناهو گرفتی؟ من آهنگری فقیر و بیازارم، چرا باید همچین کاری با من بکنی؟ چه حرفی واسه گفتن باقی مونده؟ چرا باید 17 فرزند من قربانی مارهای تو بشن؟ چرا دست از یه دونه از بچه های من بر نمیداری؟ ضحاک از این سخنهای بی‌پروا و بدون ترس کاوه شگفت زده شد و ترسش بیشتر شد. این دفعه راه متفاوتی رو در پیش گرفت. تصمیم گرفتش که چهره مهربونی به خودش بگیره و از کاوه عذرخواهی کنه و دستور بده تا آخرین بچه‌ش رو آزاد کنن و بعد از این اتفاق هم ضحاک به کاوه گفتش که حالا بخشندگیمو دیدی، تو هم بعد این گواهی رو امضا کنی. کاوه وقتی که این گواهی رو خوند خونش به جوش اومد. رو به همه بزرگا و ریش سفیدای مجلس کرد و گفت شما جرأت خودتون رو همتون از دست دادید به خاطر این دیو ستمگر و رأی به بخشندگی و عادل بودن این دیو دادین. با این کار دوزخ رو برای خودتون نام زدید. من هیچ وقت همچین دروغی رو گواهی نخواهم کرد و هیچ وقت آدم ظالم رو دادگر عادل نمیدونم. و آخر سر بلند شد و نامه رو پاره کرد و به زمین انداخت و با خشونت با آخرین بچهش از کاخ بیرون رفت. پرچم چرمی خودشو سر نیزه گذاشت و به بازار رفت و مردم رو برای خونخواهی و عدالتخواهی ترغیب کرد و گفت بیایید تا این دیو پلید رو از جون خودتون و بچه هامون کوتاه کنیم. فریدون باید به عنوان رهبر و فرمانده انتخاب بشه و انتقام فرزندان و کشته هامون رو از دیو زشت بگیریم.
تا کی بهمون ظلم کنه و ما حرفی نزنیم؟ حرفای پرشور کاوه مردم رو تحت تاثیر قرار داد و مردم با کاوه هم پیمان شدن و گروهی بزرگ از مردم به پیش فریدون رفتن و بهش خبر دادن که همه چیز برای گرفتن انتقام تو از ضحاک فراهمه. فریدون پرچمی که کاوه درست کرده بود و سر نیزه دید. فریدون از این درفش چرمی خوشش اومد و درخواست کرد که چرم پاره کاوه رو با طلا و زر و گوهر درست کنن و اسمش رو درفش کاویانی بذارن و بعدش کلاه کیانی و سرش گذاشت و لباس رزم پوشید و پیش مادرش فرانک رفت و به مادرش خبر داد که روز انتقام بالاخره سر رسیده. چشمای فرانک پر از اشک شد و فریدون روانه جنگ شد. فریدون سپاه خودش رو با دلی پر از کینه در حال حرکت به سمت ضحاک بود. اون موقع بود که دستور داد که دیگه به راهشون ادامه ندن و شب رو همونجا سپری کنن. تو سیاهی جوونی زیبا به گفته فردوسی پریوار پیش فریدون اومد و راه باز کردن طلسم‌های ضحاک رو بهش یاد داد. فریدون فهمید که این جوون فرستاده ایزدی است و توی این جنگ بخت باهاش یاره. اون زمان بودش که فریدون خوشحال شد. وقتی که آفتاب طلوع کرد راه خودش رو ادامه داد و وقتی که به کنار اروندرود رسید به مامورایی که اونجا کار میکردن دستور داد تا قایق و کشتی بیارن و سپاهیانش رو از رود رد کنن. رئیس رودبانان به فریدون گفت که بدون اجازه ضحاک نمیتونی همچین کاری رو بکنی. فریدون عصبانی شد و با اسبش وارد رود شد. سرداران و یارانش هم همین کار رو کردن و در نهایت فریدون با سپاه خودش از رود گذشت و به راهش توی خشکی ادامه داد. وقتی که فریدون به شهر رسید کاخ عظیم رو از اون دور دید. گرز گاو سرش رو به دست گرفت و پا در کاخ گذاشت. ضحاک تو این زمان توی شهر حضور نداشت و نگهبانای کاخ برای دفاع دست به شمشیر بردن، ولی فریدون با گرزش یکی یکی اونا رو به قتل رسوند. همینطوری فریدون پیش میرفت و یارای ضحاک از میون برمی‌داشت تا به تخت ضحاک رسید. تخت رو به دست آورد و روی تخت نشست. بعد از مدتی به حرمسرای ضحاک رفت و همه رو آزاد کرد و شهرنواز و ارنواز دخترای جمشید رو که از ترس به وصلت ضحاک در اومده بودن رو دید. دختران جمشید از این اتفاق خوشحال شدن و به فریدون ماجرا رو تعریف کردن که سالها در پنجه ضحاک ماردوش اسیر بودن. فریدون به تخت نشست و شهرنواز و ارنواز به سمت راست و چپ تخت نشستن. بهشون گفت که به زودی ضحاک رو توی خاک ایران از بین میبره. کلید گنج‌ها و کاخ ضحاک دست مردی بود به اسم کندرو. با اینکه از ضحاک و ظلم و ستمش دل خوشی نداشت، ولی نسبت به ضحاک وفادار بود و وقتی که به کاخ رسید و دید جوونی نیرومند و بلند قد تخت ضحاک گرفته و نشسته روش، گرزی گاوسر در دست داره و شهرنواز و ارنواز دو طرف تختش نشستند، به سمت فریدون رفت و تعظیم کرد. فریدون بهش دستور داد تا مهمانی بزرگ تدارک ببینه و سفره بزرگی توی کاخ بندازه. کندرو هر چی که فریدون دستور داده بود انجام داد، اما وقتی که آخر شب پنهانی سوار اسب شد و به سمت ضحاک رفت و ماجرا رو با جزئیات بهش منتقل کرد، ولی ضحاک این حرفا رو باور نکرد و به کندرو گفت که نگران نباش، شاید این افرادی که تو میگی به مهمونی اومدن، از مهمونی آمدن نباید ناراحت باشی. کندرو گفتش که این چه مهمونیه که با گرز گاو سر به مهمونی اومدن و اونو سر نگهبانان قصد کوبیدن و روی تختت نشستن. ضحاک گفتش که ناراحت نباش و گستاخی مهمون رو میشه با فال نیک گرفت. کندرو این دفعه فریاد زد که اگر این فرد مهمونه با حرمسرای تو چی کار داره؟ این چه مهربونیه که با زنهای تو یعنی شهرنواز و ارنواز محبت رفتار میکنه؟ ضحاک وقتی که این حرف رو شنید خشمگین شد و شروع به فحش دادن کرد و بعدش با عجله سوار اسب شد و با سپاهیانش از یه بیراهه به سمت فریدون رفت. مردم وقتی که از رسیدن سپاه ضحاک با خبر شدن آماده مقابله با ضحاک شدن و در همین حین بودش که سپاهیان فریدون به یاری مردم اومدن. ضحاک توی میدون جنگ همه رو قلع و قم کرد و وقتی که دید سپاهیانش کاری دیگه ازشون ساخته نیست از لشکرش جدا شد و پنهانی خودش رو به کاخ رسوند. دید فریدون به جای اون به تخت نشسته و زر و گوهر میبخشه و ارنواز و شهرنواز هم به خدمت فریدون در اومدن. کینش بیشتر شد و شمشیرش رو در آورد که دخترای جمشید رو بکشه، ولی فریدون سری دست به کار شد و با گرز گاوسر خودش محکم به سر ضحاک کوبید و ناتوان روی خاک افتاد. فریدون خواست تا ضربه آخر رو وارد کنه و پیک ایزدی ظاهر شد و به فریدون گفت که اون رو نکش، ضحاک رو در کوه دماوند زندانی کن، زمان کشتنش هنوز فرا نرسیده. فریدون با بندی از چرم دست و پای ضحاک رو بست و بر روی پشت اسبی انداخت و به کوه دماوند رفت. توی اونجا غاری عمیق وجود داشت. فریدون دستور داد که ضحاک رو اونجا زندانی کنن و آخر سر فریدون خطاب به بزرگان و آزادگان گفت
ضحاک ظالم سالها ظلم کرد و مردم این دیار رو به خاک و خون کشید و از آیین ایزدان و رسم داد و نیکی ما یاد نکرد. یزدان پاک مرا برانگیخت که روی زمین را از آفت ستم او پاک کنم. خدا را سپاس که توفیق یافتم و بر ستمگر چیره شدم. از من جز نیکی و راستی و آیین یزدان پرستی نخواهید دید. اکنون هم کردگار را سپاس گویید و سلاح جنگ را یک سو گذارید. به سر سفره خانه خود روید و آرام و آسوده باشید و از 1000 سال تاریکی جهان روی عدالت رو به خودش دید. خیلی ممنون که تا آخرین اپیزود رو گوش کردین. اگر از این اپیزود خوشتون اومد حتما لایک کنید، سابسکرایب کنید و برامون کامنت بذارید. نظراتتون فوق‌العاده برامون مهمه. تا اپیزود دیگر، خدا نگهدار.